خب سلام. یک خودرو هوندا آکورد تقریبا فکر کنم 2014 یا 15 داریم که تقریبا 6 ماه یا شاید 7 ماهی که خاموشه و برای تعمیر موتور به یه تعمیرگاهی مراجعه کرده. کار تعمیر موتورش انجام شده. بعد که اومدن استارت بزنن ماشین استارت نخورده. حالا مشخص اون موقع اشکالش و خطاش چی بوده، ولی بعد از اون میان رو کار میکنن. ایسی رو باز کردن، اسمارت کی رو باز کردن، جفیوز اتاق، جفیوز موتور، تمام قسمت ها رو باز کردن و به همه جا دست دادن. و اون اشکال اولی که شاید مثلا با راحت ترین کار دقیق برطرف میشد مشکل اولیه رو تبدیل به چند تا کردند و الان دراش باز نمیشه، ماشین روشن نمیشه، توی کیلومتر وضعیت دنده رو نشون نمیده و خدمتتون عرض کنم چراغ ایموبیلایزر چشمک میزد مرتب، رله‌ها تق تق صدا میدادن، قطع و وصل میشدن و انواع مشکلات دیگه. روی خودرو کار کردیم، تقریبا 1 ماه زمان برد تا خرابیایی که روی قسمت ECU به وجود آورده بودند و دیگر قسمتایی که مربوط به موتور بود رو برطرف کردیم و ماشین رو به حدی رسونیم که روشن بشه. الان همونطور که میبینید من روشنش میکنم. همچنین روشن شده و ماشین گاز میخوره. شاید بیشتر از 6 یا 7 مرحله ما روی ECU مشکل برطرف کردیم. این ECU خودرو هست که چندین مشکل ما روش برطرف کردیم. رله ها رو فعال نمی‌کرد، با اسمارت کی ارتباط نمی‌گرفت و خدمتتون عرض کنم که اصلا ماشین برای روشن شدن نمی‌رفت حتی. و همچنین این سنسور باتری هست که جریان عبوری از باتری رو اندازه‌گیری میکنه و در واقع آمپرمتر هست که به صورت هوشمند با ماشین در ارتباطه. این هم خراب کرده بودن و ما در واقع این رو باز کردیم و از روی چون رنگ سیماش هم قطع کرده بودن، عوض کرده بودن، مشخص نبود چه سیمی به کجا وصل بوده. این تو باز کردیم، با توجه به مداری که داشت متوجه شدیم که هر سیم مربوط به کدوم قسمته و چه کاری باید انجام بده. نصبش کردیم، الان دینام شارژ میکنه و خدمتتون عرض کنم که خود ECU هم همینطور دیگه رله‌ها قطع وصل نمیشن، موتور روشن میشه. و اینکه خدمتتون عرض کردم چند مرحله مشکل داشت. یه مشکل دیگه اون که روشن شد، گاز نمیخورد و از تقریبا همه جای ماشین مشکل داشت که ما مشکلش برطرف کردیم، خودش روشن شده و میخوایم